خف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در ارتباط با مهمترین اشکالات مخالفین نظریه نسب نکاتی محضر عزیزان مطرح شد. یکی از اشکالاتی که غالباً علما و بزرگان برادران اهل سنت مطرح میکنن عملکرد صحابه و برخورد عملی صحابه با روایات نسب هست که اشکالشون بر این اساس هست که صحابه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از روایات نسب امامت امام علی علیه السلام را نفهمیده بودند و بر این اساس بود که بعد از فوت پیغمبر اکرم ابوبکر را به عنوان خلیفه انتخاب کردند. پاسخ این اشکال عرض شد و با توجه به مجموعه مستندات تاریخی و روایی و قرآنی ثابت شد که صحابه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نیز 100% ملتزمی به نصوص اون بزرگوار نبودند. دومین اشکال که مطرح شد اینجوری بود که آیا امام علی علیه السلام خود ادعای امامت را داشت یا نه، که بازم با استفاده از منابع حدیثی و تاریخی به اثبات رسید که امام علی علیه السلام خود مدعی امامت بودند، ادعای وصایت را داشت و از وضع موجود ناراضی بود. در این درس امامت سایر امامان ائمه اهل بیت علیهم السلام را محضر شما عزیزان مطرح میکنم. مقدمتا ذکر این نکته لازم هست که در درس‌های گذشته در مباحث مربوط به شرایط امام این نکات به اثبات رسید که امام باید معصوم باشد، امام باید علم لدنی داشته باشد و امام باید منصوب و معین شده از سوی خدای سبحان باشد. به علاوه امامت امام علی علیه السلام با استفاده از یک آیه قرآن کریم و بعض روایات قطعی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای شما بینندگان عزیز به اثبات رسید. در خصوص سایر امامان با توجه به اهمیت و جایگاهی که مباحث به مهدویت دارد انشالله چند تا درسی در حد ضرورت به خصوص مهدویت اختصاص داده خواهد شد. و اما بقیه امامان علیهم السلام با توجه به یک نواخت بودن ادله امامت و با توجه به اینکه بحث را باید مقدار مختصر کنیم و بیشتر از این ظرفیت این سلسله درست اجازه نمی دهد، لذا در این روز ضمن آشنایی مختصر با بقیه امامان علیهم السلام ادله اثبات امامت امامان را
به محضر شما عزیزان مطرح میکنم. اما ائمه اهل بیت علیهم السلام، اولین امام علی ابن ابی طالب علیه السلام هست که 10 سال قبل از بعثت متولد شده است و در سال 40 هجری به شهادت رسید. دومین امام حسن ابن علی علیه السلام هست، متولد سال 3 هجری و شهادت اون بزرگوار در سال 50 هجری بوده است. سومین امام حسین ابن علی علیه السلام هست که متولد سال 4 هجرت و شهادت اون بزرگوار در سال 61 هجری بوده است. چهارمین امام علی ابن الحسین زین العابدین علیه السلام، متولد سال 38 هجری و شهادت اون بزرگوار در سال 94 هجری بوده است. پنجمین امام محمد باقر علیه السلام هست، امام محمد ابن علی، متولد سال 58 و وفات اون بزرگوار در سال 114 هجری بوده است. ششمین امام از امامان اهل بیت امام جعفر ابن محمد علیه السلام هست که متولد سال 83 هجری و وفات اون بزرگوار هم در سال 148 هجری هست. هفتمین امام حضرت امام موسی بن جعفر سلام الله علیه هست، متولد سال 128 هجری و شهادت اون بزرگوار در سال 183 هجری بوده است. هشتمین امام هم حضرت امام علی ابن موسی الرضا علیه السلام هست، متولد سال 148 هجری و شهادت اون بزرگوار در سال 203 هجری بوده است. نهمین امام از امامان اهل بیت امام محمد ابن علی جواد علیه السلام، متولد سال 195 هجری و شهادت اون بزرگوار در سال 220 هجری بوده است. دهمین امام علی ابن محمد هادی علیه السلام، متولد سال 212 هجری و وفات اون بزرگوار در سال 254 هجری بوده است. 11مین امام از امامان مکتب اهل بیت امام حسن ابن علی علیه السلام، معروف به عسکری، متولد سال 232 هجری و وفات اون بزرگوار هم در سال 260 هجری هست. 12مین امام از امامان اهل بیت امام محمد ابن حسن، معروف به حضرت مهدی و حضرت حجت عجل الله تعالی فرجه الشریف هست که شیعیان معتقدند اون بزرگوار همچنان در قید حیات و روزی ظهور خواهد کرد. در خصوص امامت امامان اهل بیت علیهم السلام، یعنی برای این که از امام حسن مجتبی علیه السلام دومین امام تا امام حسن عسکری که 11مین امام یا حتی امام مهدی علیه السلام، ادله را محضر شما عزیزان عرض میکنم. اولین دلیلی که اینجا مطرح می شود شرایطی است که مربوط به صفات امام می شود. در خصوص صفات امام با استفاده از روایات معتبر به اثبات رسید که امام و خلیفه پیغمبر باید معصوم باشد، باید علم غیر طبیعی داشته باشد و باید از سوی خدای سبحان معرفی و نصب بشود. اگر این شرایط را واقعا کسی بپذیرد، اون زمان به اجماع امت کسی غیر از امامان اهل بیت علیهم السلام این شرایط را نداشتند. به عبارت دیگر کسانی که به عنوان خلیفه پیغمبر در اون زمان مطرح بودند، راجع به کسی از اونها نه خودشون و نه اتباع و طرفدارانشون ادعای نسب را نداشتند. لذا اگر نظریه نسب به اثبات برسد، لذا اگر کسی معتقد به نظریه نسب خلیفه پیغمبر باشد، چاره جز نادیده گرفتن بقیه و رجوع به امامان اهل بیت علیهم السلام ندارد. بنابراین بستگی به این دارد که ما از ادله مربوط به شرایط امام قانع می شویم یا خیر.
از نظر ما این ادله قانع کننده بود. با توجه به اون ادله پس امامت امامان اهل بیت علیهم السلام هم ثابت می شوند. دومین راهی که می توان برای امامت امامان اهل بیت علیهم السلام استفاده کرد تصریح رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست. همان کار را که در رابطه با امام علی علیه السلام انجام دادیم. سوال آن است که آیا در میان اقوال رسول خدا اشاره، نص، نکته در خصوص امامان اهل بیت مشاهده می شود یا خیر؟ پاسخ سوال آن است که در میان اقوال رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خصوصا حدیث معروف 12 خلیفه که از اون بزرگوار نقل شده است بهترین سند امامت امامان اهل بیت هست. در خصوص این روایت جزء مسلمات روایات هست، در منابع مختلف فریقین نقل شده است و از طرق گوناگون و با تعابیر گوناگون از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده است. من یکی از نقلها را محضر عزیزان بخوانم. لا یزال الدین منیعا الی 12 خلیفه. دین همچنان پابرجا و مستقر خواهد بود تا زمان وجود 12 خلیفه. یا در نقل دیگر می‌فرماید لا یزال الاسلام عزیزا الی 12 خلیفه. اسلام برای همیشه با وجود 12 خلیفه عزیز خواهد بود. این روایات همانطوری که عرض کردم در منابع مختلف نقل شده است، از جمله در کتاب صحیح بخاری معروف باب الاستخلاف جلد 9 صفحه 81، در صحیح مسلم کتاب الاماره جلد 6 صفحه 3 و در مسند طیالسی صفحه 105 و جاهای دیگر از جمله صفحه 180. در هر صورت در مسند احمد در منابع دیگر حدیثی برادران اهل سنت این روایت نقل شده است. از اون مهمتر در خصوص سند این روایت چند تا نکته را نباید فراموش کرد. این روایت در منابع حدیثی وجود دارد که این منابع حدیثی تاریخ تألیفشون قبل از امام 12 و یا حتی احیانا در زمان امام رضا علیه السلام بوده است. به این معنا که اون زمان در جهان تشیع فکر 12 نبوده است، ولی این روایات در جهان اسلام و در زبان محدثین مطرح بوده است. خود طیالسی که متوفای 204 هست، یعنی معاصر امام رضا علیه السلام، در مسند خود این روایات را نقل میکند. بخاری متوفای 256 هست که معاصر امام حسن عسکری علیه السلام هست. قاعدتاً در اواخر زمان امام هادی علیه السلام و در طول حیات بابرکت امام عسکری علیه السلام صحیح بخاری نوشته شده است. ولی میبینیم که در اون زمان فکر 12 و این که خلفای پیغمبر 12 تا هستند در میان تشیع شکل نگرفته بود. در عین حال این روایت از رسول خدا دست به دست میگشت و نقل میشد. بنابراین کوچکترین احتمال مدخلیت علما و محدثین شیعه در این که این حدیث را جعل کرده باشند، افترا کرده باشند وجود ندارد. نکته مهم دیگر در سند این روایت که نکته بسیار مهم هست به نظر من، استفاده بنی امیه از این روایات علیه بنی عباس هست. بنی امیه و عثمانیه عقیده داشتند که 3 تا خلیفه اول به شمول تعداد از خلفای بنی امیه مصداق این حدیث هستند، یعنی همون 12 خلیفه‌ای که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم پیش بینی کرده است اینها هستند. بر اساس این روایات از یک طرف برای خود مشروعیت کسب می‌کردند
از طرف دیگر خلفای بنی عباس را زیر سوال می بردن و اینکه شماها مشروعیت ندارید. این نکته را سروران خوب دقت بکنید. بنی عباس منبری داشتن، عالم داشتن، محدث داشتن، بالاخره اهل قدرت بودن، سلطنت داشتن. اگر در این روایت تردیدی بود، اگر امکان انکار این روایت وجود داشت، قطعا خلفای بنی عباس این روایت را منکر می شدن. بنابراین گویا شیوع این روایت و نقل این روایت و سلسله اسناد این روایت از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در حد قطعی بودن، در حد روشن و آشکار بودن که برای اونها مجال انکار باقی نمانده بود. اونهایی که اهل مطالعه تاریخ اسلام باشند تصدیق خواهند کرد که در این عرصه نبرد جدی بوده است میان بنی امیه و بنی عباس، و بنی امیه از این روایت به سود خودشان و علیه خلفای بنی عباس حتی بعد از استقرار بنی عباس استفاده می‌کردند. اگر این روایت در این حد از جایگاه و اعتبار باشد، پس سند روایت قابل خدشه نیست. حالا برگردیم به دلالت روایت. مقصود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وقتی می فرماید بعد از من 12 تا خلیفه هست، اولا تعداد را مشخص می کند، ثانیا می فرماید این 12 تا خلیفه کسانی هستند که باعث عزت اسلام می شوند. اینها چی کسانی قاعدتا می توانند باشند؟ حقیقتش این هست که این 12 نفر کسی جز امامان اهل بیت علیهم السلام نیستند. برای اینکه خلفای بنی امیه و بنی عباس نه باعث عزت اسلام شدن و نه تعدادشون 12 تا هست، در حالی که امامان اهل بیت علیهم السلام هم باعث عزت اسلام شدن به اتفاق همگان. کوچکترین ضعف عملی و رفتاری در این بزرگان مشاهده نشده است. تاریخ در این جهت نقل نکرده است. از طرف دیگر علم و حلم و سایر صفات ائمه اهل بیت علیهم السلام معروف هست. از اون مهمتر اون 12 خلیفه‌ای که از نظر تعداد باشد کسی جز امامان اهل بیت علیهم السلام نیستند. به علاوه باید این حدیث رسول خدا را در کنار حدیث ثقلین قرار داد، در کنار حدیث سفینه نوح قرار داد، در کنار بقیه روایات قرار داد که جایگاه ممتاز و ویژه برای اهل بیت معرفی میکند. لذا به نظر میرسد که از مجموع این روایات و از ضمیمه کردن بعضی با بعضی دیگر و دقت در خود مدلول این روایات برای انسان یقین حاصل می شود که مراد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از 12 تا خلیفه و جانشین کسی جز امامان اهل بیت علیهم السلام نیستند. دلیل دیگری که اینجا می توان ارائه کرد برای اثبات امامت امامان اهل بیت علیهم السلام تصریح امام قبلی هست. حقیقتش این هست که خود تصریح امام قبلی نسبت به امام بعدی بخش از ادبیات گسترده حدیثی شیعه را تشکیل می دهد. اونهایی که اهل مطالعه و تحقیق باشند می توانند به کتاب شریف اصول کافی مراجعه کنند و یا از نویسندگان معاصر کتاب فی رحاب العقیده اثر حضرت آیت الله حکیم جلد 3 صفحه 247 به بعد، همچنان کتاب اصول العقیده ایشان صفحه 346 به بعد که نسبت به بعض امامان، مثلا امام هفتم علیه السلام امام موسی بن جعفر سلام الله علیه، ایشون در مجموع نزدیک 100 تا روایت را نقل میکند که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و از بقیه امامان نقل شده است
در خصوص امامت امام موسی بن جعفر علیه السلام. بنابراین از این راه هم میتوان امامت امامان اهل بیت علیهم السلام را به اثبات رساند. چهارمین دلیلی که اینجا میتوان عرض کرد عبارت است از گردآوری قرائن. گردآوری قرائن، بینندگانی که این سلسله دروس را دنبال کرده باشند، ما در جای خود از این دلیل مکرر استفاده کردیم و توضیح دادیم که مراد ما از گردآوری قرائن مجموعه شواهدی است که ممکن است کسی از یکی از این شواهد قانع نشود، ولی اگر مجموعه شواهد را کنار هم بگذاریم برای فرد متعارف یقینی به درستی و صحت مدعا حاصل می شود. در خصوص امامت امامان اهل بیت علیهم السلام، اولین قرینه ای که اینجا داریم همون حدیث معروف ثقلین هست. حدیث ثقلین از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مکرر نقل شده است و حضرت در اماکن مختلف و در ازمینه گوناگون این حدیث شریف را تکرار کرده است و این حدیث شریف با تعابیر مختلف هم از رسول خدا نقل شده است. از جمله این تعبیر را من محضر شما عزیزان از مسند امام احمد، کتاب معروف حدیثی برادران اهل سنت، جلد 8 صفحه 138 حدیث 21634 نقل میکنم که مرحوم شرف الدین در کتاب المراجعات صفحه 310 به عینه این حدیث را نقل کرده است. حدیث این هست: عن زید بن ثابت قال قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ان تارک فیکم خلیفتین کتاب الله حبل ممدود من السماء الى الارض و عترة اهل بیت فانهما لن یفترقا حتی یرد علی الحوض. این نقل خصوصیت ممتازش تعبیر به خلیفه هست. رسول خدا به صراحت می‌فرماید که من برای بعد از خود 2 خلیفه را در میان شما میگذارم، 2 جانشین را در میان شما میگذارم. این 2 جانشین یک عترت و اهل بیت من هست و دیگری هم عبارت است از قرآن کریم. در بسیار از نقله ها قول رسول خدا این تارکون فیکم الثقلین هست، ولی خصوصیت مهم این نقل این هست که رسول خدا می‌فرماید این تارکون فیکم خلیفتین. بنابراین اگر منصفانه و با دید علمی و بی‌طرفانه به این حدیث نگاه بکنیم، خود این حدیث شریف نصی در امامت امامان اهل بیت علیهم السلام هست. رسول خدا به صراحت می‌فرماید انی تارکون فیکم خلیفتین. این که ما این حدیث را به عنوان قرینه محضر شما مطرح کردیم به خاطر که رسول خدا در این روایت تصریح نمی کند که مراد من کدام فرد از افراد اهل بیت من هست. از این جهت درست هست باید در جای خود بررسی شود، ولی در هر صورت این که امامت و وراثت و وصایت انحصار در اهل بیت عصمت و طهارت دارد، هیچ گونه شک و شبهه مطابق این حدیث باقی نمیماند. قرینه بعدی که میتوان اینجا مطرح کرد باز روایتی است که ابوذر غفاری از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مطابق کتاب میزان الاعتدال فی نقد الرجال ذهبی جلد 2 صفحه 272 ایشون این روایت را که باز خودش از مشاهیر و بزرگان علمای اهل سنت هست اینجوری نقل میکند که قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم علی و ذریته یختمون الاوصیاء الی یوم القیامه. علی و ذریه علی علیه السلام ختم کننده اوصیای پیغمبر تا روز قیامت هستند. بیشتر از این که نمیشه تعبیر کرد. یعنی امامت و وراثت در این خاندان هست.
در ذریه امام علی علیه السلام قرار دارد. خود ذهبی وقتی این حدیث را نقل میکند به دست و پاچه میافتد، لذا شروع میکند به توجیه علمی و با توجه به مبانی که دارد حدیث را تضعیف میکند. ولی در هر صورت با توجه به مبنای ما که بر اساس گردآوری قرائن باشد، تمسک به این حدیث شریف هیچ گونه مشکلی ندارد. سومین قرینه‌ای که اینجا میتوان مطرح کرد، ادعای امامت توسط امامان اهل بیت علیهم السلام هستند که اگر حقیقتا کسی در این عرصه وارد شود، البته خود این مسئله ظاهرا بسیار واضح است، ولی امروزه در اثر تشکیکات بعضی ها اشکالات وارد کرده اند. ولی اگر کسی منصفانه وارد بشود، از جمله در خود صحیفه سجادیه امام سجاد علیه السلام مکرر مسئله ولایت و وصایت و این که حق امامان اهل بیت غصب شده است مطرح شده است. بنابراین با توجه به جایگاهی که امامان اهل بیت دارند و با توجه به این که ثقل رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هستند، نمیتوانند اهل ادعای دروغ باشند. دلیل چهارم دیگر یا شاهد بعدی دیگر ادعای خود شیعه هست. این که شیعیان معتقد به ائمه بودند، در حضور ائمه اونها را به عنوان امام خطاب میکردند و این عقیده را در محضر امامان اهل بیت ابراز میکردند، بازم جای هیچ گونه شک و تردیدی نیست. اگر واقعا شیعیان در این باور و در این عقیده اشتباه کرده بودند، قطعا امامان اهل بیت علیهم السلام به عنوان یادگار پیغمبر اکرم و به عنوان مصداق حدیث ثقلین و به عنوان مصداق حدیث سفینه نوح باید به شیعیان تذکر میدادند و جلو انحراف به این بزرگی را می گرفتند. قرینه پنجم که باز برای تکمیل این دلیل بسیار مهم هست، روایات متعددی است که صاحب ینابع المودع باز از علمای معروف برادران اهل سنت در مجلدات مختلف کتاب خود نقل میکند. بخشی از این روایات را آیت الله حکیم در کتاب اصول العقیده صفحه 339 به بعد نقل فرموده است. در هر صورت صاحب ینابع المودع اگرچند از علمای متأخر اهل سنت هست، ولی روایات را نقل کرده است که انصافاً اگر این مجموعه روایات برای کسی از نظر سندی ثابت شود، دیگر هیچ گونه شک و تردیدی برای او در امامت ائمه اهل بیت علیهم السلام باقی نمیماند. یکی از اون روایات که در همین کتاب ینابع المودع آمده است، از ابن عباس از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نقل میکند که اون بزرگوار فرمود: این خلفاء و اوصیاء و حجج الله علی الخلق بعدی الاثنی عشر اولهم علی و آخرهم ولدی المهدی. خلفای من، اوصیای من، حجتهای خداوند بر خلق بعد از من که 12 تا هستند، اول اونها عبارت است از علی و آخرین این 12 نفر هم عبارت است از حضرت مهدی سلام الله علیه. از این دسته روایات در کتاب ینابع المودع بسیار فراوان هست. اینها مجموعه قرائنی بود که محضر شما بینندگان عزیز مطرح شد. البته قرائن انحصار به اینها ندارد. قطعا در این درس بخش ناچیزی از این مجموعه قرائن محضر شما نقل شد. به عبارت دیگر این مجموعه قرائن که ممکن است تک تک برای کسی دلیل باشد و اگر دلیل هم نباشد، به نظر می رسد که اگر مجموع اینها را در کنار هم بگذاریم، خصوصا اگر منطق فکری شیعه را با منطق فکری دیگران مقایسه بکنیم، اون زمان به راحتی برای انسان یقین به صحت و درستی مبنای شیعه که همان امامت امامان ائمه اهل بیت علیهم السلام باشد ثابت می شود. نکته ای را من بازم اینجا تأکیداً در پایان درس عرض می کنم
که بالاخره از مجموعه این برداشت هایی که در جهان اسلام مطرح هست، خصوصا دو مفکوره تشیع و تسنن، قطعا باید که بر حق باشد. لذا انسان وظیفه دارد در مقام حقاق حق و برای کشف حقیقت قطعا مقایسه انجام بدهد. خود مقایسه استحکام یک فکر را نسبت به فکر دیگر، حداقل رجحان یک نظر را نسبت به نظر دیگر به سادگی برای اهل فکر و اهل علم روشن می کند. لذا من از شما عزیزان تقاضا دارم که برداشت برادران علمای اهل سنت را از حدیث ثقلین، از حدیث سفینه نوح، از حدیث غدیر، از حدیث الائمة من بعد 12، از مجموعه روایاتی که محضر شما نقل شد، اولا مطالعه بفرمایید، سپس در کنار اون نظریه علمای شیعه را هم مطالعه بکنید. اون وقت برای انسان قضاوت بسیار آسان خواهد بود. در هر صورت اینها مجموعه ادله بود که به عنوان ادله اثبات سایر ائمه اهل بیت علیهم السلام محضر شما نقل گردید. قطعا دلیل بسیار بیشتر از اینها هست. انشاءالله در درس بعدی اشکالات را که در عرصه امامت ائمه اهل بیت علیهم السلام مطرح شده است بررسی خواهم کرد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لا يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين